بریم با هم کادوی تولد بخریم. ما اومدیم یه فروشگاه دیگه قیمتاشو ببینیم، هر کدوم که مناسب تر بود و البته کیفیت هم خیلی مهمه، اونی که کیفیتش خوب بود و قیمتش مناسب بود و بخریم. ما دنبال این 45 یورو این مثل همه. وقتی کیفیت برات مهمه میره دنبال کیفیت. حالا یه ذره گرونتر ولی خب موندگاریش از الان این با اونی که در نظر داشتیم کلا 30 یورو فرقشه، ولی خب استفادهش بیشتر بهتر از ما برگشتیم به همون سر جای اولیمون. اینجا خب برنده همه چیش و کیفیتش خیلی بهتره. Man hier verstellen, ja? اینو الان به ما آقای مشاوره داد، گفتیم خیلی خوبه جنسش و اینا. واقعا هم ببینید جنسش خوبه خدا. یا بکنه اینجا کیک داشته باشه. داره؟ آه یه شم کوچولوه 8 بردار، این خوبه. چرا نباید خوبه. اینو چطور کرد؟ اینو در رو ببند نسیه اومد آهنگ رو بزنی. خب باشه هیچی نیست میرم. Eight, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. آره این شده بزنمش. کریستیان نگاه کن، وقتی یکی تولدشه خب و کیکو باید خودش ببره، بعد مثل شمفو کردن میمونه. ما هم هی میگیم هو فلان اینا. از این کیکو ببر. ماما چرا نمیام؟ مامان